سلام، خوش اومدین به کانال بزرگ پاپکورن مدیا. یکی از سریال های پرستاره این روزها توی نمایش خونگی، داریوش ساخته هادی حجازی فر که تا حالا 8 قسمت ازش منتشر شده ولی هنوز نتونسته انتظارا رو برآورده کنه، در حالیه که قبل از انتشارش به نظر میرسید یه پوست شیر دیگه در راهه و ممکنه این سریال هم مثل اون اثر یهو بتره کنه و همه رو عاشق خودش کنه. این شباهت از جای شروع شد که فهمیدیم عوامل پوست شیر توی یک سریال جدید دارن با همدیگه همکاری میکنن. نوید محمدی تهیه کننده و هادی حجازی فر، مهرداد صدیقی و ژیلا شاهی بازیگرای پوست شیر یک بار دیگه توی پلتفرم فیلمه دارن یک سریالی به اسم داریوش میسازن که این بار هادی حجازی فر یا همون نعیم محبوب داره این کار رو کارگردانی میکنه. با توجه به فیلم جذاب موقعیت مهدی و سریال قدرتمند عاشورا که تجربه قبلی کارگردانی هادی محسوب می‌شده، خیلی امید زیادی به سریال داریوش داشتن و فکر می‌کردن که شاید حتی از پوست شیرم بهتر بشه و خلاصه که انتظارا نسبت به این اثر خیلی بالا رفته بود. جالب اینه که اسم سریال داریوش و اسلوگان تبلیغاتی همراهش، یعنی یاور همیشه مؤمن مثل پوست شیر، که از ترانه ابی گرفته شده بود، این بار از ترانه داریوش اقبالی خواننده معروف ایرانی برداشت شده. مسئله ای که حتی باعث اعتراض داریوش اقبالی هم شد ولی تأثیر خاصی توی فعالیت تبلیغاتی تیم سازنده و پخش کننده سریال نداشت. با همه این شباهت ها و همه این انتظار ها، حالا که سریال داریوش از نیمه گذشته، معلوم شده که به یک اتفاق ویژه توی نمایش خانگی تبدیل نشده. سریال جدید هادی حجازی فر نتونست مثل سریال عاشورا و نسخه سینماییش، یعنی موقعیت مهدی، مورد استقبال تماشاگرها قرار بگیره و حتی با نگاه بدبینانه میشه گفت که شکست هم خورده. معلوم نیست چطوری هادی حجازی فر با اون سابقه خوب و حضور تهیه کننده خوبی همچون نوید محمودی به چنین سریال متوسطی رسیدن. آیا ماجرا تقصیر فیلمنامه است و متن ضعیف باعث شده همچین سریال ساخته بشه؟ سرعت بالای تولید توی پلتفرما داریوش رو به اینجا رسونده؟ یا شایدم خب موقعیت مهدی یک استثناء بوده؟ اصلا شاید هادی حجازی فر هرچی ایده دراماتیک داشته توی عاشورا خرجش کرده و حالا توی داریوش یه جورایی دستش از موقعیت‌های جذاب دراماتیک خالی شده. نظر شما چیه؟ آیا داریوش رو دنبال می‌کنین؟ به نظر شما سریال خوبیه یا نه شکست خورده؟ حتما پای همین ویدیو برامون کامنت بذارین و از تجربه تماشای داریوش بگین. آیا داریوش رو یک اثر موفق می‌دونین یا ناموفق؟ کانال پاپ کورن مدیا رو سابسکرایب کن.